برو راستی از سام چه خبر؟ برو سام گناش کرده سام رسما. چی بوده پس دوباره چی بازی شده راوردنگا؟ این طرف از وقتی که رلوجدوته خیلی توکسیک وا بوده. قبلا هر که ما شدیدیم شگوت هولی شت چقدر شما با هم مچی. الان هر چی برنامه کنم گوست مگو فقط. پشمام، یعنی همه دوتا تاکسیک سام اسلیوش بوده؟ ببین اسلیو که چه عرض کنم، قدیم مندونه سام سیمپه ولی دیگه نداره حدو. قبلا 3 تا فاو و 5 تا سایت چک و 6 تا جی اف اف شد. اصلا حرف زده با 1000 تا آدم بوسود گیلتی پلژرش. الان کل دنیاش بوده آمیتیس پشمام همه دوتا گل دیگره؟ دقیقاً خوش. برو رفیقت اسلیو نبوده، رفیقت رسما ام پی سیه، روش معلوم نیکو چه دپا. ببین رابطه‌ش واقعا توکسیک و دارکه. امیدوارم هر چیز زودتر کات بکن و مووان بکن. شما مگه چون بقیه تو نفهمی؟ حتی خود ما راجع به چه صحبت کردیم چه ما گفت؟ خشونده و قسمت 12 پادکست گلماچ. ستون من اروز اصلا خیلی خبر زیاده و مهمون ویژه ما درام لاین بزو کاملا خانم. آقای ادیتور لطفا اکتش بنویسه برای عکس. الان شبیه حضرت کاملا فکر کنم تصویر. کاملا خانم از فرانسند از شهر بوردو مادمازل کاملا از شهر بوردو فرانسنده و ایجنسی مدلینگشه. اگه شما مخاطب برنامه پادکست گلماچی و حس کرده مدل و استعداد تو دایرکت کاملا خانم عکسیاتو بفرسته. کاملا در انتظار شما. لانگ استوری شورت ستون من برنامه امروز راجع به چیه؟ ببین برنامه هم اینه که از متن اول پادکست مشخص شد راجع به تیکه کلمه‌هایی که جدیداً استفاده به بین نسل زد. ما یه سری از کلمه‌ها بشکافیم، راجع بهش حرف بزنیم، اینکه چه کی استفاده به و کلا راجع بهش نظراتیم دیگه. حالا اولی که داستان مگوت چی شد؟ داستان راجع به چی شد؟ ببین داستان من در آوردن غیر واقعی یاد یعنی سام چه شد وجود خارجیش نه آمیتیس بنده خدا. ولی خب راجع به دو تا پست که اومد با هم درد و دل کرده. سام رفیق نفر سوم در واقع و از وقتی که وارد رابطه بوده دیگه دو نفره ولش کرده سید بهش حل محل نونیسی دور و برینیاش همش ولش کرده سید و آمیتیس که یک دوت کنترلگریه و خیلی هم عاشق جیوته اونده سام دستش گلته و غلام حلقه به گوشش کرده. درست. شما هم اگر خلاص این تو براته و کلمه یا خورده تنسو سختات خدایش ما که دهه 70 خب ما مناس متن دراریم مال کلمه ها زیاد استفاده بوده ادونیم ولی یک کلماتی ای خود حاجی ما نفهمید چه حالا انگلیسیش ادونم ما ولی از لوشو خودم سخته چون یک کلیپ هست یارو اگه که ما انگلیسی خوب و کلمه بگه لیترالی شگوت بگه عربی شگوت لیترالی ویدیوش باید بیاد صفحه literally یا الله. خب اچیم ستون من یه سری کلمات نسل زدی بگیم معنی شو کنیم و بیننده هم بدونید که آقا کلمه ها یعنی چه یاد بگیرید. آقا اگه بچه شو وای کالاف بازی کرده ته گوشیش های گوتای نوب بازی در من یا نوب سگمانه نه باید بدو چه گوتای. اوکی برو بریم. کلمه اول آقا داستانت میک سنس نوکو. میک سنس یعنی با چه؟ با تشکر از نیلو زن سپر خلصه که خیلی بیشتر از قبل وارده میک سنس نمیکنه. خب میک سنس یعنی چه؟ میک سنس یعنی معنی کلمش مگه ته قالبی جمله بگی که واضح از دوم کلمش که شدم ته فارسی واقعا خودمونی. میک سنس ناکو یعنی با هم جور در نادا، یعنی با عقل جر در نادا یا در ادا. میک سنس اکو یعنی با عقل جر در ادا. پس میک سنس اکو یا میک سنس ناکو یعنی با عقل جر در ادا و با عقل جر در نادا. کلمه بعدی چه ستون؟ مووان. همه که آخر متن گلماچ بود مووان کرده یعنی آقا بگذر ولش یعنی اصلا رابطه ها استفاده به دیگه. وقتی که رابطه تموم بود مووان نکنه یعنی از رابطه اگذره ولش کنه برگرده به سلامت روانت اگه باسن لق طرفی که چو در لق باش. خب guilty pleasure این کلمه خیلی جالب یه خیلی هم زیاد استفاده بوده. خب و خودم هم نظراتین راجع باشه. اول بگی guilty pleasure چه؟
گیلتی پلژر یعنی یه سری فعالیت که تو انجامته و ازش تخشده ولی تزلو نادا بگه که می حرکت انجامته. یعنی که مثلا ما تیلور سویفت فن بشم گوش داده و آهنگ تیلور سویفت اصلا ما که 32 سالمه گیلتی پلژر اینه، یعنی تقریبا یه همچین چیزیه. خب تو گیلتی پلژر چه؟ تو اول بگی. ما بهش فکر بکنم چون واقعا به مد نظرم نیست. گیلتی پلژر ما خودش PS4 بازی کرده. ما طی سن PS4 که بازی کردم چند تا گیم هست مثلا کراش ریبای هست. می گیلتی پلژر می یعنی مظلوم ناد بگم که کراش بازی کردم بعد همه سال، ولی خب اصلا PS5 اینا خیلی PS5 حالا گیم مقوله خیلی قوی نه، یک چیز قوی تر بگه. گیلتی پلژر مو آهنگای خزوخیل انستا و کلیپی سمی گیلتی پلژر ما خیلی دلم میشه، چون مثلا اینیا چه کنم نگاه کنم و اصلا یک کاتگوری سمی نیومه که خودت و محمد راجبو شدنه و نا به بازش کنه، اصلا هیچ روحش نی. گروه موتو یک گروه سمی نی آقا، گروه 3 نفره یعنی الان ادنا جدیدترین گیلتی پلژر مو چه؟ بیا بپر بالا بیا پشتم سوار شو جان. اسم آهنگ چی بود؟ پری پارتی. شما دفتون خیلی لمخ یعنی بودم مونیتزم اصلا اولش که اگه بیا بپر بالا نه اگه بیا بپر بالا بیا پشتم سوار شو جون. حالا ما گیلتی پلژر دوم یه چیزی خزوخیلی اینستا که اصلا ترند به و هر چقدر من نبی حالا بشم اکسپلورم چک بکنم پر از داستانی ها. دو تا از گیلتی پلژر همون. گیلتی پلژر تو چه؟ گیلتی پلژر رو هرچی بهش فکر کردم چه خاصی متک زنن دوی، ولی گیلتی پلژرم شاید استاک کرده اودیمه. گیلتی پلژری که خیلی راجع استاک کرده اودیمه. مثلا استاک کرده اودیمه یعنی چی؟ واس شو کو ببین استاک کرده یعنی که به قبل از یعنی طرف خوش نادو ولی تو همه جوره دنبال شکنه چو کردوی کچدوی کجندوی خودی که در دنیای واقعی یا نه ته سوشال میدیا ته اینستا اینا؟ دنیای واقعی کاراگاه مخفی خود نیستی معمولا ته سوشال میدیا. ولی خب اتفاقا استاک کرده دنیا واقعی هم پیشاده، یعنی طرف یا استاکریوش هسته هر جا چی یه دفعه اولا چه سوپرمارکت ماشینش سر کوچه و ایستاده. من شک چه برنامه چه نیومونه راجب صحبت مگود راجب صحبت منه که قیاسی سی من شاوردسون مهمون برنامه‌اش شگود استاکر من دقیقاً آدمی معروف معمولا استاک کرده یکی از گیلتی پلژر دیگه چه دیگه گیلتی پلژر دیگه هم متاسه ذهنم نمیاد. ولی خب برنامه کودک زیاد چشم کنم. انیمه یا برنامه کودک؟ نه برنامه که قبلا تو بچگی چشم گردن خیلی باب اسفنجی. ببین باب اسفنجی که تو که بیننده برنامه ما باب اسفنجی بازه یا پاتریک بازه؟ 100% باب اسفنجی. ببین یک کفش 18 آدیداس با تم باب اسفنجی و پاتریکش خیلی قشنگه. بچه‌ها اگه تون از کادو تولد ما کفش شما تیغ لطفا. کلمه بعدی وایبه. آقا وایب شو تاس یا نه؟ وایب یعنی چه؟ وایب یعنی حس و حال، یعنی انرژی که از یک چیزی اگله. وایبش الان هم یعنی حسش نی الان مثلا جو من یا مثلا فلانی وایب بد داده انرژی بد داده یعنی فلان آهنگ خیلی وایبش خشه یعنی پر انرژیه. دقیقاً. خب کلمه بعدی رندوم. کلمه مورد علاقه خودم. خیلی رندوم یعنی خیلی رندوم. نه یعنی خیلی یهویی، یعنی خیلی اتفاقی. آقا رندوم راجع به اون فلان چی صحبت چکه، یعنی خیلی اتفاقی یا خیلی نامربوط هم به من. نامربوط دو تا چیزی که مثلا این دو تا خیلی رندوم خیلی بی ربط اصلا به هم ربطش نبود. بعد چیل اصلا چیل گای الان عکس چیل گای بیا نه اصلا چیل ریلکس خش لب ساحل چیل احساس کردم از دیکشنری ها خوده همه ما بدونیم که اصلا ما توضیح بدیم اصلا اسم برنامه دیکشنری نسل زده ستون من به خاطر همه چیل کرده یعنی که شولکس کرده یعنی ریلکس کرده. خیلی دو تا با هم نزدیک نمود به نظر. چیل یعنی که خیلی شول خیلی راحت لم داده یه جو. خب دیگه چی اومد؟ دیس خوراک. آقا دیس یعنی دیس کلا یعنی که
یه چی مثلا اگه ما دیسم کرده فلانی ما دیسوش کردسم یا کلا یک ایده دیسم کرده یعنی ضد یک چی صحبت کرده به دیس کرده تو موزیک هم دیگه اگه فلانی دیسش کرده یو دختر گنگ دقیقاً. خب کلمه بعدی تاکسیک که داخل متن اول ما هم تاکسیک یعنی چه؟ معنی کلمه به کلمهش عبه سمی کلمه نه معنی لغویش معنی لغویش عبه سمی و آدمیه اگه که سمیه خلاصه رابطه توکسیک ما آدم توکسیک ما خواهی باز شکو چه آدمی تاکسیکه مخاطب شد تاکسیک بدو آیا اگر رفتار تاکسیکی شد درست شکو شاید زیاده شاید خیلی به تاکسیک نادن تاکسیک کی اتفاقا خیلی بحث مهمیه یک طرف بذار اصلا راجع به این صحبت بکنیم یورو تاکسیکه ولی ناد تاکسیک بودن چه آخه این تاکسیک یک چیزیه که هر کی یک تعریفی هست تاکسیک یعنی تاکسی میاو نه هیچ وقت یعنی چه تاکسیک مثلا یک آدم تاکسیک آدمی که خیلی به همه چی گیره یک مدل از تاکسیک بودنه آدمی که خیلی شایله تو کنترلش به آدم توکسیک حسابه یک رابطه‌ای که مثلا خیلی قطع و وصله به یک رابطه‌ای که به جایی که مثلا به تو انرژی یاد واسه پیشرفت تو به انرژی تگلی و واسه پس رتابه شاگرد رابطه توکسیک مثلا خب ته بخشای مختلف هست آدمای مختلف تعریف خاص خودشه ولی در کل هر چی که سمی هر چی که ضرر تزا هر چی که باعث به در جا بزنه شاگرد سمی توکسیک تو اکیپ دوسیو تو توکسیک تو هسته تو دلو چه اسم برایش مشخصا نه کلمه بعدی گولد دیگر ته داستانم مود گولد دیگر یعنی چه بذار خواهم بگم چرا یه جوری مفسر نسل زد نه آخه تو سنت از ما کمتره گولد دیگر یعنی که دوتی که دنبال جیبته یعنی از تو رفیقتم دنبال بند کیفتم آقا یعنی گولد دیگر دیگه یعنی دوتی که گلدیگر بیشتر دو تا پوس ولی خب بیشتر دوت دیگه یعنی چی بوده یعنی پوس گلدیگر خیلی بدتره مخمون داده آخه پوس گلدیگر من داخل رابطه یا وجودش نیست بیشتر دوتیا گلدیگر تا پوسیا نظریه نامحبوبیه دختران سرزمینم رو دیس کردی نه نظریه نامحبوبیه که دوتیا بیشتر گلدیگره تا گلدیگر بودن یعنی آقا دوتی که دنبال جیب بوده دیگه اصلا عادت یه رابطه با تو عاشقانه برخورده کو به اهمیت داده ولی تمام احساساتی به خاطر پول و وضعیت مالی احساساتی وجودش نیست صرفا اصلا پول با تو حالا نه احساسات مشفیک کو احساسات مصنوعی نشوده یعنی دیگه بعد حرکتی بذار که پول خرجش بکنه دیگه عزیزم گوستش که یارو گوست کرده یعنی چه گوست معنیش یعنی روح و وقتی که یه نفر یکی دیگه گوست شکو یعنی یک دفعه‌ای ببین مثلا رابطه تو این همینو نمودارش دای برای یک دفعه صفر به یک دفعه چی نه پیام دادن نه زنگ داد یعنی با یکی رابطه عاشقانه یک دفعه اصلا کلا نه رابطه عاشقانه دوست رفیق آشنا یک دفعه هیچ اثری ازش ناپدید شد اگه طرف گوستش کرد یعنی طرف روح طرف چو چقدر زیاده سایت چک چه سایت چک به نظرت یعنی چه البته واقعا الان واقعی یا سایت چک یعنی آقا مثلا ما همزمان با دو نفر ته رابطه هم با یک یعنی پلن بی هم یعنی اگر نفر سایت چک یعنی پلن بی یعنی یک داداشینی یا مثلا بی اف فی هم که اگر مثلا این رابطه که الان داخلشم یارو جوابش نده چون با اوکی بشم یعنی همزمان با دو نفر در رابطه هم ولی ته اونمک هم خطا نداره سایت چک یعنی طرف مداخل اونمک نده یعنی طرف هسته منتظرم که وقت توش بیشه حالا اگه آمه اگه نبو هم خب ولی همیشه نگهش کنم لاس خوشکی باش امزوتی و از اینمو طرف سایت چک کنه دیگه یعنی طرف اصل کرنی یعنی با مین نبوده سایت و مین یعنی اصلی سایت یعنی بغلی که اگه چه بچه سایت چک همه کامنت اگر تو هم سایت چکه یک کامنتی بنام حتی اگه تو گوست شو کرده کامنت بنه لطفاً بگی که چرا گوست اصلا تگوش کو می یارو که گوستش کرده تگ دقیقاً کلمه بعدی بنفیت friends with benefit علم بعدشه اول بنفیت چه بنفیت یعنی سود فایده دقیقاً بنفیت بعد از بیشتر استفاده به friendship with benefit friends with benefit یعنی که رابطه‌ای که آقا شاید مثلا رابطه ببین اینو تصویر بگم دو نفر
که الان داخل رابطه بنفیتت جفت شهدانت که قرار نی رابطه‌شو جدی آبه، یعنی ازدواج و اینا حتی دوست دختر دوست پسر هم نی، دوست دختر دوست پسر هیچی، فقط دوستت، یعنی دوستانه هسته. ولی یک بخش یک دفعه یکیشو مثلا یک پولیش رسی، یکیشو مثلا و سکس رسی ته رابطه و جفت شهدانت قرار نی بیشتر مثلا اگر تاوش یک شو مثلا با هم بودنه، بعدش دوباره همه چی نرمال قرار نی خیلی از لحاظ عاطفی با هم نزدیک فرندز وید بنفیت، یعنی تو با بی اف یا جی اف دوست دختر دوست پسر تو هم زده یک حالی یک شوبینی تای زنگ چازنه نه حالا یک شوب منظورم سکس نیا آقا با همه چی رستوران آقا بدچیم فلان میشه نوگت فرندز بنفیت می آردی دوست تو دوست دیگه زنگ هر دوستی که با زنگ تا زچیم با هم میشیم رستوران خب بنفیت نی. بنفیت یعنی یک چیزی از من به ترسی، یک چیزی هم عته، ولی قرار نی خیلی عمیق آبه، خیلی سخته. شما معمولا بیشتر از بخش سکشوال داستان. خب سیمپ یعنی چه؟ سیمپ یارو خیلی سیمپه. تو خیلی سیمپه خودم مدانه که گفتم، ولی ببین سیمپ یعنی آدمی که حوله دیگه، حولای اگه تو حس کرده حوله ته دایرکت پیامد کامنت من زشته ته چت ناشناس بگم خیلی حوله. خب سیمپ یعنی حول، کلا آدمی حول، آدمی که حول چه؟ حول کی؟ کسی که همیشه یه آدم حول توضیح بده ته داستان در قالب داستان بگی حول کی؟ آدمی که همیشه بنده جنس مخالف باشه، آدمی که هر کلمه ته ذهنم ناب بگو نه به کلمه کمیشه اگام و بچه بازی اگام نمه مگه پرست. خب سیمپ آدم حوله دیگه، آدمی که هر جوره خوازه داری که بره تم توجه جنس مخالفه جذب. یعنی مثلا دو تا پست وای دوت ادا آبروی پست ابک رفیق چند سالشه که نظر دوته یا لبخندی از دوته بگیری. دقیقاً سیمپ نه؟ سیمپ. یا مثلا طرف ادا رفیق چندین و چند ساله شفریشی به خاطر خب کپ یعنی واقعا ندارم کپ یعنی کلا کپ معنی کلا کپ که درسته، ولی خب کپ یعنی دوز و درو، یعنی دروغ، یعنی کسی که مثلا خیلی دزدرخگی شاگه یارو خیلی کپه، یارو خیلی کپه، یا مثلا یک حرفی از نه مشخصی که چاخان کرده با کپه دیگه خیلی چرت و پرت، یعنی چاخانه. یعنی دقیقاً آجی واقعا میگه یکی خب ما نفهمی GOAT great of all the time. GOAT یعنی کریستیانو رونالدو. دقیقاً. تو اگه مسی فنه که اصلا کلا به چه ادامه خصوص من برو اصلا محسن قیافت نبینم. GOAT یعنی بهترین زمانه، بهترین داستان، greatest of all time، یعنی بهترین در تمام تاریخ. خب لوکی خیلی سوسکی، خیلی بی سر و صدا، خیلی نرم، کسی که زیرو بیاچه، آدمی که زیرو یا اصلا زنگ تازه نو مثلا ما کرم رفیق ما قرار شد آخر هفته بچم در کجا ما کرم، ولی مثلا یه جای دیگه باید یکی داستان کرده. این آدم لوکیه تقریبا، اصلا آدم نیست، اصلا موقعیت بیشتر. موقعیت توضیحات خب بدونید مخم الان نسام گیج بسم اصلا آدم الان یعنی موقعیت لوکی. ببین لوکی یعنی بی سر و صدا، یعنی حرکتی انجام میده که بی سر و صدا به خیلی بلند شد. مثلا یک مهمونی لوکی میمونه. من اول کردم گفت سوسکی دیگه اساسون. خب فلکس. ببین بعضیاش هم شاید ما اشتباه گفتم. بگید شما اگه اسکری هر کامش اشتباهه تو کامنت ها بگه فلکس. فلکس یعنی پوز دادن. آقا ما با ساعت من فلکس بکنم و خانم وضعیت مالی مدمازو کاملا مدمازو استایل که استایلشون از خیلی تو بهتر مشخصن. فلکس یعنی پا چوسی. ببین چوسی نه، چون فلکس البته چوسی هم بگه ولی خب بیشتر حالت نرمالیه، حالتی آقا ما هست پوز دادن مینه نی، یعنی یه پوز دادن عادی نی، چوسن لاکچری حال کرده. کرینج به عنوان یک آدم 30 ساله پیری خیلی خوب درک و تاثیر سیچویشن کرینج یا شخص کرینج یعنی خجالت آور، یه چیزی که باعث شرمندگی تبه، یک حالتی که اینه که چی بودش گفت، یعنی
لحرف یا موقعیت هم چه هم موقعیتی هم حرفی هم آدم کرینج معدده دیادش اگه دیگه همش رحمته مشاکت کرینج کرینج مثلا جوراب لسندل کرینجه نه خیلی نمیاییم به هم مثل جوراب و صندلی گوتام خیلی پیره الان همه لیترالی تلخون کدومشه اگه دوست دارم بمیرم تو وجود مامانم تفتونه رو بابام بهم ندو تو اگه تلخون فله من اصلا کامنت بنه خب لیترالی خود تو معنیش بگم لیترالی یعنی یکی دیگه خوب استفاده نکنم لیترالی به طور طبع یعنی دقیقاً به طبع لیترالی اینه بود یعنی بارک هم ندارستا شما داخل کامنتی ها بنویسید دیگه به هر چیزی بوده باید راستی خراب ما اول ویدیو بگیم مثلا منزیات چو راجبه موگود که چالنجه دیگه ما چالنجمون ما مزیات چو واقعیت هم چالنجمون بس که سوتی بودم ولی ویدیو احتمالا لیترالی بود موگود که نه موگود یک ویدیو ما یادم آقا یه چالش ما حالا قرار بود اول ویدیو بگیم آخرش هم بگیم وسط بگیم منزیات چون چالش یه ویدیو آقا ادیتور انیسی بیا بپر بالا بیا پشتم سوار شو جونه ویدیوی هست 3 تا 2 تا اگه میخری برام تو تیشرت منگو لا آقا ادیتور یه دقیقه ونه چند سن استفکود بگو میشم سایکو توی نایتو میکنم تایچون میخوام با تو دانسو دیت بری لانچو روی بیت میاری بهترین پانچو چالش که آقا شما معنی کامل از ما بنویسه کامل بنویسه کپی رایت اخوریم نه تکه اولش 6 ثانیه اولش ادیتور انیسی بچه‌ها داخل دایرکت و یا زیر ویدیو مناسب معنی شده که خال چالش چیه با چوب بکنه آقا شونه اصلا شونه من جایزه شو تیم من چوب بکنیم اسم شو بخونیم چه جایزه یک ماچیه به روی گلتون اوکی بقای ادیتور لطفا ویدیو چند ثانیه اولش ببینه بچه‌ها حدس بزنه داستان چه خبر اصلا چه گوتات نسله کلمه بعدی آخرین کلمه نوب سگ خیلی نوب سگه تو وقتی که پلی استیشن با ما بازی کنه علنا واقعا یه نوب سگه و فکته تو هم خیلی نوب سگ داخل کل مراحل زندگی نوب سگ یعنی چه؟ نوب سگ یعنی که آقا یعنی خیلی آماتور یعنی خیلی غیر حرفه‌ای یعنی که آقا مثال از این کسی که داخل یک فعالیتی ضعیفتر از حالت نرماله شاگرد نوب سگ ما پلی استیشن بازی کردیم همیشه از ما اباخه یعنی نوب سگیه تو پلی استیشن تو هم داخل دنیای واقعی همیشه از ما اباخه پس تو یک نوب سگیه تو دنیای واقعی اوکی ستون من برنامه کو به پایان چواریم هر چقدر وقت گذراندن با شما شیریه ولی چه موثر دیگه لیمیت ما هم برعکس گل ماچ اگر دل تو شده که قسمت دوم برنامه دیکشنری نسل زد جنزی دیکشنری نسل زد اگه تو نه پارت 2 به یا قسمت دومش درست کنیم حتما عدد 1 کامنت بنویسه اگر عدد 1 بیشتر از 20 بار کامنت بود من کامنت بگم ما پارت 2 هم درست کنیم خیلی ساده هر نفر 20 نفر مختلف عدد 1 کامنت بکنه پارت 2 درست کنیم که امیدوارم که ببینی اصلا تا آخرش و اگه تو کسیه که تا آخرش جدا واقعا ماچ به روی گلت تو خیلی کارو درسته خب ستون لانگ استوری شورتش کو و شما بگی چوب بکنید بچه‌ها انجام نداد ویدیو آخر 7000 تا بیشتر لایک شیر سابسکرایب اد تو استوری آقا تلگرام خیلی راحته همکنون نیازمند یاری سبزتان هستیم برو بریم خش گذشت تا یه برنامه دیگه هم ماچ به روی گلتون بای بای